صفت طاووس و طبع او و سبب کشتن ابراهیم علیه السلام او را. آمدیم اکنون به طاووس دورنگ، کو کند جلوه برای نام و ننگ. همت او سید خلق از خیر و شر، و از نتیجه و فایده آن بیخبر. بیخبر چون دام میگیرد شکار، دام را چه علم از مقصود کار. دام را چه زر و چه نفع از گرفت، زین گرفت بیهودش دارم شگفت. ای برادر دوستان افراشتی، با دو صد دلداری و بگذاشتی. کارت این بوده است از وقت ولاد، سید مردم کردن از دام وداد. زان شکار و انبهی و باد و بود، دست درکن هیچ یابی تار و پود. بیشتر رفت است و بیگاه هست روز، تو به جد در سید خلقانی هنوز. آن یکی میگیر و آن میهل زدام، وین دگر را سید میکن چون لام. باز این را میهل و میجو دگر، این لعب کودکان بیخبر. شب شبت در دام تو یک سید نی، دام بر تو جز صدا و قید نی. پس تو خود را سید می کردی به دام، که شدی محبوس و محرومی زکام. در زمانه صاحب دامی بود، همچه ما احمق که سید خود کند. چون شکار خوک آمد سید عام، رنج بی حد لقمه خوردن زو حرام. آن که ارزد سید را عشق است و بس، لیک او کی گنجد اندر دام کس. تو مگر آوی و سید او شوی، دام بگذاری به دام او روی. عشق میگوید به گوشم پس سپست، سید بودن خوشتر از صیادی است. گول من کن خیش را و غره شو، آفتابی را رها کن ذره شو. بردرم ساکن شو و بی خانه باش، دعوی شمعی مکن پروانه باش. تا ببینی چاشنی زندگی، سلطنت بینی نهان در بندگی. نعل بینی بازگونه در جهان، تخت بندان را لقب گشته شهان. بس تنابن در گلو و تاجدار، بروه انبوهی که اینک تاجدار. همچو گور کافران بیرون هلال، اندرون قهر خدا عز و جل. چون قبور آن را مجسس کردند، پرده پندار پیش آوردند. طبع مسکینت مجسس از هنر، همچون نخل موم بی برگ و ثمر.